سلام دوستان عزیز، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. همونطوری که میبینید من در طبیعتم و من و محمد امین پسر گلم عشق خودم اومدیم اینجا طبیعت گردی و یکم حال و هوای عوض کنیم. اینجوری که میبینید اینجا یک هوتک، ما بهش میگیم هوتک، و اینجا جایی که آب جمع میشه، آب بارون که ازش استفاده میکنن واسه استفاده روزمره و واسه حیوانات یا که واسه کشاورزی این آبا رو استفاده میکنن. من امروز میخواستم ازتون تشکر هم کنم که منو به 500 سابسکرایب رسوندید و اینکه امروز یه مطلبی تو کتاب ما خوندم که میخواستم با شما به اشتراک بذارم. اینکه نمیدونم یه حکایت حالا درسته یا غلطه، ولی از چیزی که ازش دریافت میکنیم، چیزی که ازش یاد میگیریم خیلی مهمه. پادشاه به وزیرش میگه که من با این همه ثروت، با این همه قدرت اینقدر خوشحال نیستم، احساس ناراحتی میکنم در روز. ولی اون غلامی که اسب منو مثلا نگهداری میکنه تو استبل، اون خیلی خوشحاله، انگار زندگی مال اونه، انگار بادشاه اونه، من غلامم، خیلی خوشحاله، حالش خوبه. دلیلش چی میتونه باشه؟ و وزیرش بهش میگه که اینو من فردا بهت میگم و الان 99 تا سکه تو یک کیسه بهم بده تا فردا ثابت کنم. و پادشاه چون به وزیرش اعتماد داشت 99 تا سکه تو یک کیسه میاندازه و میده به وزیرش. وزیرش اونا رو میبره کنار استب میذاره و روی کاغذی مینویسه که اینا مال توه. به غلامه میگه که این 100 سکه مال توه، تو اون رسید مینویسه 100 سکه مال توه. و غلام هم وقتی کارش تموم میشه اون 100 سکه رو بر میداره و میره خونه. اونجا که میرسه خونه اون کیسه رو باز میکنه و سکه ها رو میشماره. و این که وقتی سکه ها رو میشماره میبینه یکی کمه، اون 99 تا است و یک دونش کمه. اون شب با همسرش با خانواده‌اش تمام راه رو میگردند، از خونه تا استبل کاخ اونجا رو میگردند، همه شب رو میگردند که اون یه دونه سکه کجا رفته که من تو راه گمش کردم. همه شب رو اونجا میگردند تا اینکه صبح میشه. و صبح وقتی میاد اونجا کاخ، پادشاه میبینه خیلی ناراحته، یه جور گرفته است. به وزیر خودش میگه که امروز میبینم این غلام من حالش گرفته است، دلیلش چی میتونه باشه؟ بهش میگه که اون 99 سکی که به من دادی من بردم دادم به یمین فقیره و اینجوری داستانش شد که من گفتم 100 تا سکه است، او رفته خونه حساب کرده دیده نه 99 تا است، یکیش گم شده، انگار تمام راهو گشته ولی اونو ندیده، تمام شب و بیدار مونده. وزیر به پادشاه میگه که من میخواستم اینو بهت بفهمونم که ما آدم ها یه شخصیتی داریم، ما موجوداتی هستیم که حتی 99 تا نعمت هم داشته باشیم دنبال اون یه دونه نعمتیم که به ما نرسیده و شاید اون نرسیدنه دلیل خوشبختی خودمون باشه، شاید اون مال ما نباشه که بهمون نرسیده. و همینجوری ما ناشکری میکنیم و اینکه از زندگی خودمون رو یه جورایی تنگ میکنیم. میخواستم بهتون بگم که تو زندگی از چیزی که دارید لذتش رو ببرید و این که چیزی که میخواستید و بهتون نرسیده ناراحت نباشید. اگه قرار باشه اون یه چیز بهتون برسه که سر وقت خودش بهتون میرسه. و این که منم به خاطر همین یه داستان یاد خودم افتادم که قبلا یه چنل داشتم، چنل گیمینگ، خیلی روش کار کردم، حتی بیشتر از این چنل روش کار کرده بودم، حتی وسایل گرفتم، مثلا گیم گرفتم، کامپیوتر گرفتم، خیلی وسایل چیز دیگه گرفتم، ولی چنلم جواب نداد دیگه. یه جورای خودم رو چی میگم ناراحت کرده بودم که چرا چنلم جواب نمیده. و این که بعدش من این چنل ولاگ شروع کردم، ولاگ یا ولاگ هر چی باشه شروع کردم و طبیعتی از روستای خودم و یه چند تا ویدیو گذاشتم و این که روزمرگی خودم رو گذاشتم. الان میبینم واقعا این چنل داره جواب میده و این که از تک تکتون تشکر میکنم که منو حمایت میکنید
و انشالله در این ویدیوهای آینده چیزهای بیشتری بهتون نشون میدم و اینکه ما تو روستا چطوری زندگی میکنیم و چه چیزهای تو روستا هست که باعث خوشحالی ما میشه. یکی از دلیل خوشحالی من این آقاست. محمد امین چی که نگه؟ یکی از دلیل خوشحالی من امینه، چون نعمتیه خدا به هم یه بچه داده مثل محمد امین که همیشه حالش خوبه. خدا کنه همیشه حالش خوب باشه. و این که میخواستم طبیعت روستا خودم رو بهتون نشون بدم، کوههای مریخی و جاهای دیدنی رو بهتون نشون بدم و کسانی که از جاهای دیگه میان تو بلوچستان این طرف اطراف ما میتونن با من در ارتباط باشن. منم تا جایی که بتونم کمکتون میکنم، تا جایی که بتونم تو کوههای مریخی جاهای دیدنی شما رو میبرم تا اونجا رو بگردید. خب ممنون تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه، به چیزهایی که میخواهید برسید. بازم میگم از چنل من حمایت کردید، ویدیو رو نگاه میکنید، چنلم سابسکرایب کردید، ممنون ازتون. فقط یه چیزی مونده، لایک هم بکنید دیگه. خب تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون. بای.